سلام دوستان، روز همگی بخیر. ادامه میدیم درسمون رو با متن اول درس 13 از کتاب کف کرم 2 récit de voyage. récit به معنای ماجراست. مثلا میتونید بگید il nous a fait le récit. او ماجرا رو به ما گفت. récit de voyage ماجرای سفر. un an dans le grand nord. le grand nord یه اینجا که نمیتونید مثلا شمال بزرگ، ولی این اصطلاحی که معمولا به مناطق وسیع و کم جمعیت شمالی تا این قسمت نیمکره شمالی اشاره میکنه، یعنی حالت قطب شمال. یک سال در شمال یا قطب شمال، شمال بزرگ. Ma fille Montaigne avait 20 mois, un âge où il est important d'être avec ses parents. دخترم مونتن، اسم دخترش بود مونتن، avait 20 mois، 20 ماهه بود. un âge یک سنی که، âge میشه سن، اینجا به معنی یه سنی که، où il est important، سنی که مهمه، d'être avec ses parents، سنی که مهمه که با والدینش باشه. Nous sommes partis au début de l'été pour nous adapter progressivement au froid. ما در اوایل تابستون رفتیم که به تدریج به سرما عادت کنیم. progressivement یعنی به تدریج. début de l'été اوایل تابستون، اول تابستون. Nous avons fait la première partie du voyage à cheval. قسمت اول سفر رو سوار بر اسب انجام دادیم، یعنی با اسب سواری کردن. قسمت اول سفرشون. Nous avons parcouru 700 km entre juin et août. ما بین ژوئن و اوت 700 کیلومتر رو طی کردیم. parcourir یعنی طی کردن. nous avons parcouru ما طی کردیم. Montaigne, très sensible à nos émotions, était inquiète quand nous l'étions. Montaigne که به احساسات ما خیلی حساس بود، était très sensible à nos émotions، به احساسات ما خیلی حساس بود، était inquiète quand nous l'étions، زمانی که ما نگران بودیم نگران میشد. اینو توی گرامرتون بهتون درس دادم. این بخش سوباردونه دو کمپاریزون بود که گفتم که ال برمیگرده به چی؟ اینجا ال اپوستروف شما گفتیم یا برمیگرده به روی فعل یا به روی اسم و یا به روی صفت. پس وقتی که اینجا میگه elle était très sensible, elle est très sensible à nos émotions, était inquiète quand nous l'étions، پس دوباره برمیگرده به چی؟ به احساس، به این انکیتود که اینجا داره. وقتی که ما نگران بودیم اونم نگران میشد. sinon elle prenait un grand plaisir à ce voyage، وگرنه از این سفر لذت زیادی میبرد. elle chantait، dormait sur mon dos، s'amusait à reconnaître les animaux، parlait à Ochum، notre chien. او آواز میخوند، پشت من میخوابید، از شناسایی حیوانات لذت میبرد و با آچوم سگمون صحبت میکرد. اینجا کلمه نیست که بخوام براتون بگم. شانته آواز خوندن، داغمه sur mon dos، s'amuser à reconnaître les animaux، parler à autre. خب این فعلا رو همه رو میدونید. Au cours d'un voyage précédent, Nicolas avait déjà repéré le lieu de ses rêves. در طول سفر قبلی نیکولا قبلا مکان رویایی خودش رو پیدا کرده بود. repérer یعنی پیدا کردن. سینونیمش میتونید بگید لوکالیزه. اینجا repérer یا لوکالیزه، پیدا کردن، شناسایی کردن. Les bords du lac
Tucada, entouré de glaciers superbes et de forêts magnifiques. سواحل دریاچه توکادو احاطه شده توسط یخچال‌های طبیعی عالی و جنگل‌های باشکوه. magnifique میشه باشکوه، فوره جنگل، گلاسیه میشه حالت یخچال‌های طبیعی که عکسش رو برای کسایی که نمیدونن دقیقاً چیه براتون نشون میدم. به این صورته، اینه یا این صخره‌های بزرگ برفی، به اینا میگن یخچال‌های طبیعی. Le village le plus proche était à 200 km. نزدیکترین روستا در فاصله 200 کیلومتری بود. Nous avons d'abord campé là 6 semaines, le temps pour Nicolas de construire une cabane de 30 mètres carrés. اول یا ابتدا به مدت 6 هفته در اونجا کمپ زدیم، زمان کافی برای نیکولا برای ساختن یک کابین یا یه خونه کوچیک 30 متری. کابین که همون کابینه دیگه، تو زبان فارسی هم خونه‌های کلبه‌ای کوچولو رو میگن کابین. Un hydravion a transporté les vitres de la fenêtre, les chiens et un traîneau. ایدراویون هواپیماهای دریایی رو بهش میگن ایدراویون که به این صورته که میتونه هم روی آب بشینه و هم روی یخ یا روی برف. پس یه هواپیمای دریایی شیشه های پنجره ها، سگ ها، یه سورتمه رو حمل کرد. un traîneau یعنی سورتمه. les vitres de la fenêtre میشه شیشه های پنجره. c'est dans cette cabane que nous avons passé une partie de l'hiver. در این کابین یا همین کلبه کوچیک کابین بود که بخشی از زمستون رو گذروندیم. une partie de بخشی از، میتونید این رو تو هر جایی استفاده کنید. une partie de l'hiver, une partie de la journée, une partie de ma vie. پس هم تو هر جایی میتونید از این بخشی از استفاده کنید. Vivre jour après jour, tous les trois ensemble, a été un immense bonheur. زندگی روز به روز هر سه ما با هم خوشبختی بی‌نظیری بود. immense bonheur میشه immense که میشه بی‌نظیر، بزرگ، فوق‌العاده بزرگ، و bonheur که میشه خوشبختی. Montaigne voulait participer à tout. Elle ramassait du bois quand le feu s'éteignait, pêchait avec Nicolas. مونتن میخواست در همه چیز شرکت کنه. وقتی آتش خاموش میشد هیزم جمع میکرد. رامسه یعنی جمع کردن، بوا یعنی هیزم یا چوب، پس هیزم جمع میکرد و با نیکولا ماهیگیری میکرد. پشه یعنی ماهیگیری کردن. Chaque jour, nous partions dans les montagnes pour observer les animaux. هر روز برای مشاهده حیوانات به کوه می رفتیم. observer یعنی مشاهده کردن. اینو یادآوری بکنم بهتون، توی کف کرم 1 گفتم بهتون، ولی پشت پور جلوی هر فعلی که جلوی پور بیاد همیشه به صورت انفینیتیو یا صرف نشده فعلتون مصدر فعلتون باید بیاد. مثلا pour regarder, pour observer, pour lire, pour manger. هیچ وقت فعل و بعد از pour صرف نمی کنید و همون صورت حالت اولیه مصدرش میادش. پس هر روز برای مشاهده حیوانات به کوه می رفتیم. Elle regardait des livres d'images, jouait avec Otium, vivant avec lui une véritable histoire d'amour. او به کتاب‌های تصویری نگاه می‌کرد، با اوچوم بازی می‌کرد
و با او یک داستان عاشقانه واقعی رو زندگی میکرد یا زندگی میکرد. Notre seule peur était les ours. تنها ترس ما از خرس ها بود. Après quelques mois, nous sommes repartis vers le sud. بعد از چند ماه به سمت جنوب رفتیم. برگشتیم به سمت جنوب. Nous avancions de 10 à 80 km par jour sur les fleuves et les rivières pris par les glaces ou à travers la forêt. ما بین 10 تا 80 کیلومتر در روز رو بر روی رودخانه ها و رودخانه هایی که یخ زده بودن و ما از داخل جنگل میگذروندیم. Montaigne n'a jamais eu froid. Montaigne هرگز سردش نشد. Couchée à l'arrière du traîneau, elle dormait 3 à 4 heures par jour, mais pour nous, les journées étaient épuisantes. Montaigne که couché à l'arrière du traîneau. Montaigne که پشت سورتمه دراز کشیده بود میخوابید. روزی 3 تا 4 ساعت میخوابید. اما برای ما روزها طاقت فرسا بودن. Les journées étaient épuisantes. Épuisantes یعنی طاقت فرسا. Nous tirions, poussions le traîneau. تیره یعنی کشیدن، پوسه یعنی هل دادن. پس ما سورتمه رو میکشیدیم، هل میدادیم. Nous tombions souvent. ما اغلب میافتادیم. Nous craignions que la glace ne cède. Craindre یعنی ترسیدن، نگران بودن از چیزی میشه craindre. Nous craignions que la glace ne cède. ما میترسیدیم که یخ بشکنه. سده یعنی ول کردن. اینجا وقتی که دارید از یه شی صحبت میکنید یعنی شکستن. یا مثلا وقتی که میگید به یه کسی ne cède pas یعنی تسلیم نشو. ne cède pas à ce chantage یعنی تسلیم باجخونی اون نشو. ne cède pas à ce chantage تسلیم نشدن یا تو این جمله به معنی شکستن میده. mon pire souvenir بدترین خاطره من le jour où nous avons vu un trou d'eau à 100 mètres du traîneau. روزی که در 100 متری سورتمه یه چاله آب دیدیم. 100 متر میشه 100 متر، ترنو که همون سورتمه، un trou چاله، سوراخ. خب un trou d'eau میشه چاله آب. Nicolas a essayé de ralentir mais les chiens n'obéissaient pas. نیکولا سعی کرد سرعتش رو کم کنه. رالانتیر یعنی سرعت کم کردن، یواش کردن. وقتی به یکی میگید رالانتی یعنی سرعتتو کم کن. نیکولا essayait de ralentir mais les chiens n'obéissaient pas. اما سگ‌ها اطاعت نمی‌کردن. obéir اینجا n'obéissait pas از فعل obéir میاد یعنی اطاعت کردن. J'ai attrapé Montaigne, l'ai jeté dans la neige avant de m'y jeter aussi. ببینید اینجا دوباره الapostrophe آمده. به جای کی آمده؟ به جای مونتن. من مونتن رو گرفتم. les jeter dans la neige. انداختمش تو برف. avant de m'y jeter aussi. قبل از اینکه خودم رو هم پرت کنم. پس دوباره اینجا برمیگرده به چی؟ الapostrophe شما برمیگرده به مونتن
و avant de m'y jeter aussi اینجا y که ما به کجا آمده مربوط میشه به توی برف. اینجا y نشون دهنده مکان شماست. پس قبل از اینکه خودم رو هم پرت کنم خودم رو هم پرت کنم او رو در برف انداختم. Le traîneau s'est renversé sur mer. renversé یعنی واژگون شدن یا برگشتن. par miracle à 2 mètres de l'eau. سورتمه به طور معجزه آسا در 2 متری آب واژگون شد. par miracle یعنی معجزه. Le soir, il fallait 2 heures pour installer notre camp. عصر 2 ساعت طول میکشید تا کمپمون را برپا کنیم. installer برپا کردن، نصب کردن. دوباره نگاه کنید فعل ما بعد از pour به صورت انفینیتیف آمده. Nicolas montait la tente pendant que je déchargeais le traîneau. نیکولا چادر میزد در حالی که من سورتمه رو خالی میکردم. دشارژه یعنی شما وسایل یه جایی دارید میخواین اون وسایل رو خالی کنید از یه جایی، مثلا از پشت ماشین خریدتون رو بیارید بیرون. میگه چی؟ Je décharge la voiture. Montaigne s'énervait parce qu'on ne s'occupait pas d'elle. Montaigne عصبانی میشد. s'énerver یعنی عصبانی شدن. parce qu'on ne s'occupait یعنی مراقبت کردن. ممتن عصبانی میشد برای اینکه ما از او مراقبت نمی کردیم. Cette deuxième partie de l'aventure a duré 6 mois. بخش دوم یا قسمت دوم ماجرا 6 ماه طول کشید. J'ai bien sûr connu des moments de découragement, des moments où j'ai pleuré de froid, mais je n'ai jamais rien regretté. J'ai bien sûr connu des moments de découragement. البته لحظات دلسردی رو تجربه کردم. découragement یعنی دلسردی. J'ai bien sûr البته که من لحظات میشه مومان. البته که من لحظات دلسردی رو تجربه کردم. Des moments où j'ai pleuré de froid. لحظاتی که از سرما گریه کردم. Mais اما je n'ai jamais rien regretté. اما هیچ وقت از چیزی پشیمان نشدم. regretter یعنی پشیمان شدن. Lisez le texte et répondez aux questions. متن رو بخونید و به سوالات جواب بدید. Pourquoi Montaigne et ses parents sont-ils partis au début de l'été? برای چی مونتن و والدینش در اول یا در ابتدای تابستون رفتن؟ Où est-ce qu'ils se sont arrêtés? کجا متوقف شدن؟ arrêter, s'arrêter یعنی متوقف شدن. Qu'est-ce que Montaigne faisait pendant la journée? Montaigne در طول روز چیکار میکرد؟ Combien de temps sont-ils restés au bord du lac Tucada? به چه مدتی در کنار دریاچه توکادا موندن؟ De quoi est-ce qu'ils avaient peur? از چی میترسیدن؟ Comment sont-ils repartis après leur séjour au bord du lac? بعد از اقامتشون در کنار دریاچه چطوری برگشتن؟ چطوری رفتن؟ Combien de kilomètres parcouraient-ils par jour? در طول روز چند کیلومتر میپیوندن؟ Qu'est-ce qu'ils faisaient tous les soirs? هر شب چیکار میکردن؟ Qu'est-ce qui va ensemble? چی با چی میره؟ Avant de partir avec sa famille, قبل از رفتن با خانوادش.
avant d'arriver au bord du lac توکادا قبل از رسیدن به سواحل یا به در کنار سواحل دریاچه توکادا quand l'hydravion est arrivé وقتی که هواپیمای دریایی رسید quand ils se sont installés dans la cabane وقتی که در کابین مستقر شدن s'installer یعنی مستقر شدن A ils avaient déjà construit la cabane اونها از قبل کابین رو ساخته بودن ils avaient déjà campé au bord du lac pendant 6 semaines اونها قبلا در کنار دریاچه 6 ماه زندگی کرده بودن یا کمپ زده بودن C ils avaient déjà parcouru 700 km اونها قبلا 700 کیلومتر را طی کرده بودن D Nicolas avait déjà repéré les lieux نیکولا قبلا مکان رو پیدا کرده بود یافته بود شناسایی کرده بود این رو سعی کنید حل کنید من براتون حلش رو روی تلگرام هم میذارم Numéro 3 repérez dans le texte les expressions de temps suivantes au début de l'été خب پس عبارت‌های زیر رو در متن پیدا کنید au début de l'été در ابتدا یا در اوایل تابستان entre juin et août بین ژوئن و اوت au cours d'un voyage précédent در طول یک سفر قبلی 6 semaines 6 هفته chaque jour هر روز après quelques mois بعد از چند ماه le soir شب Numéro 2 relevez les verbes qui sont liés à ces expressions de temps پس افعالی که به عبارات زمانی مرتبط میشن رو پیدا کنید. Numéro 3 dites lesquels de ces verbes indiquent بگید که کدوم از این فعل ها نشون دهنده A. Deux actions qui se répètent au cours du voyage دو عمل که در طول سفر تکرار میشن Une action qui s'est passée avant le voyage یک اقدامی که قبل از سفر اتفاق افتاد Les 4 grandes étapes du voyage 4 مرحله اصلی سفر Numéro 4 Donnez les temps de ces verbes quand vous les connaissez زمان افعالی رو که میدونید رو بیان کنید Numéro 4 Lisez uniquement les phrases du texte qui contiennent un verbe au passé composé فقط جملات متن رو بخونید که حاوی افعال در زمان گذشته یعنی پس کمپوزه گذشته ترکیبیتون Est-ce que celle-ci vous donne des éléments suffisants pour comprendre le déroulement du voyage آیا اینها به شما des éléments میشه عناصر آیا به شما اینها عناصر کافی suffisant میشه کافی برای درک pour comprendre برای درک le déroulement du voyage پیشرفت سفر رو میدن déroulement میشه پیشرفت racontez à votre voisin le voyage en 4 phrases برای همسایتون voisin میشه همسایه ولی اینجا به معنی بغل دستیتون میشه برای بغل دستیتون سفر رو در 4 جمله توضیح بدید تعریف کنید le départ la première partie du voyage le campement la seconde partie du voyage پس حرکت قسمت اول سفر کمپ زدن قسمت دوم سفر پس این میشه 4 اول حرکت میکنن تو قسمت اول چه اتفاقی افتاد بعد کمپ زدن و تو قسمت دوم سفرشون چه اتفاقی افتاد بخش اول درس 13متون تموم شد اگر که از این ویدیو خوشتون میاد لطفاً حتما عضو کانال من بشید پایین ویدیو دکمه ژم یا لایک رو بزنید میریم با هم دیگه بقیه درس 13 رو میخونیم تا ویدیو بعد درس بعدی خدا نگهدار